سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه دهم از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه قراره با هم یاد بگیریم که چطوری میتونیم طول و اندازه لول ها رو تغییر بدیم. استوری لول ها چی هستن، نان لول ها چی هستن، لول هایی که با هم مرتبط باشن یا از ارتباط در بیان، پلن ویو ها رو بشناسیم و اینکه در حقیقت خط تراز هایی که تعریف میکنیم و چطوری به لول تبدیل کنیم و با انواع پیغام های خطا در نرم افزار نیز آشنا باشیم. خب برای شروع طبق جلسات گذشته من پاورپوینت رو بازی کنم. خب جلسه دهم هستیم. تنظیمات تخصصی لول ها، انواع پیغام ها در نرم افزار، نان استوری لول و استوری لول. خب میخوایم یاد بگیریم که چطوری میتونیم تغییر اندازه بدیم طول خطوط لول رو به صورت چند عددی، یعنی چند تا رو با هم یا تکی، و اینکه چطوری سیمبل رو در دو طرف کارمون نمایش بدیم، سیمبل ارتفاعی رو. خب بریم سراغ خدمتتون عرض کنم که رویتمون. من توی یکی از نماها قرار میگیرم تا لول هامو ببینم. خب باید کاریمو متر کنم. یه چند تا آکس رو تعریف میکنم. متر الان خب به این شکل من چند تا آکس رو تعریف میکنم. خب ببینید لول 1 2 3 4 5 6 حالا با فواصلی که داده بودیم، این فواصل رو شما به صورت روند دارید چون اعشار نذاشتیم. میتونیم اینجا اعشارش هم فعال کنیم که حالا هم یادآوری یا گذشته بشه، هم که به صورت دو رقم اعشار ببینید. خب ببینید وقتی من یک لولی رو انتخاب میکنم، یک دایره در گوشه سمت چپ صفحه ظاهر میشه که من دایره رو بکشم و این خط رو باهاش بلند یا کوتاه کنم. این حرکت من روی تمام لول هام داره تاثیر میذاره. از این ور هم میتونم رو کوتاه یا بلند کنم. ببینید دلیل اینکه این قفل وجود داره و این وابستن این لول ها به هم اینه که شما موقع ترسیم لولتون، حالا اگر از در حقیقت با لاین ترسیم کرده باشید، اومدید اینجا خدچین رو دیدید، اون مقداری که مثلا میخواستید انتخاب کردید، از این ورم خدچین رو دیدید، کلیک این قفل میشه به بقیه تراس ها. اما اگر موقع ترسیم من به این شکل عمل کنم، این قفل نیست و من امکان رو دارم که این رو بکشم، این رو هم همینطور، بدون اینکه ترازهای بعدی تغییری بکنم. اما اگه اینو بیارم و اینجا که خدچین رو میبینم ورش کنم، این اتومات از این ور قفل میشه و این رو از این ورم بیارم بذارم، خدچین رو میبینم کلیک کنم، قفل میشه. حالا باز این هم حالت وابسته پیدا میکنه. یکی دیگه از مواردی که شما وقتی که
ترسیم لولتون رو با پیکلاین انجام میدید و به این ترتیب لول رو ترسیم میکنید، خودش قفل شده است، چون این رو در نظر میگیره و ترسیمتون رو انجام میده قفل شده نسبت به خط پایین. اما یه راهی وجود داره، چیزی که قفل میتونم قفلش رو باز کنم، حالا بیام بکشمش، حالا دیگه تغییری نمیبینم تو بقیه، فقط خود اون لاین. اما از این ور هنوز قفله، نیا کنیم من از این ور حرکت دارم، همه با هم حرکت کنم. خب برمیگردونمش به جایی که قفل بود. یه نکته بهتون بگم، الان ما در نمای شرقی هستیم. اگه در نمای غربی رو هم من لود کنم، الان نمای شرقی و غربی رو با هم داریم میبینیم. اگه این لول یک مثلا ببندم، خب یه نکته هست، من اینا رو به صورت تایل میکنم که دوتا پنجره رو شما اینطوری بتونید کنار هم ببینید. فرض کنید من لول 8 رو اینجا وقتی میبرم سمت راست، ببینید من این یه لول رو از قفل دارم، شما یک لول رو ببینید. وقتی من یه لول رو تکون میدم به سمت راست میرم، از این ور به سمت چپ حرکت میکنم در جهت معکوسش. اگه من نخوام تو بقیه ویو هام این حرکت رو ببینم، فقط لازمه اینجا تریدی رو روش که کامش 2D، حالا حرکت که بدم توی بقیه این اتفاق نمیفته و فقط حرکت در این آکس دیده میشه و در همه دیده نمیشه. وقتی برگردونم دوباره اینجا قفلش کنم، دوباره به تریلی خودش برمیگرده و همون داستان قبلی رو داره. خب در مورد صحبتایی که باید داشته باشیم، سیمبل رو بهتون بگم چطوری میذاریم. ببینید شما فرض کنید من این رو انتخاب میکنم، اینجا یک من این رو برگردونم، اینجا یه سیمبولی دارم داره طرز ارتفاعیمون نشون میده. اگه این تیکو بزنم دیگه اینجا شما نمیبینیش، میتونم بیارم این ور تیکو فعال کنم و این ور ببینینش، یا هر دو بر فعال بشه، هر دو بر این علامت طرز ارتفاعی من رو شما ببینید. این هم از فعال کردن سیمبل طرز ارتفاعی بود. خب بعضی موقع براتون پیش میاد دو تا لول داریم، مثلا فرض کنید یک لول 0 داریم، یک لول هم مثلا 2/10 داریم. این دو تا لول خیلی به هم نزدیکن، به خاطر همین نوشته هاشون داخل هم میره و شما نمیتونید درست ببینید. برای اینکه بتونیم اینو درست ببینیم، اینجا یه علامتی داره مثل علامت بریکلاین شکسته، میگه اد البو. من روی اد البو کلیک کنم، این جدا میشه در حقیقت. حالا میتونم اینجا رو بگیرم بکشم بیارمش بالاتر. حتی برای لول 1 هم میتونم شکست رو ایجاد کنم، بگیرم بکشمش بیارمش پایین‌تر. به این ترتیب اگه دو تا لول نزدیک به هم باشند و من بخوام لولامو تشخیص بدم از هم، با این حرکت میتونم با اضافه کردن اد البو ایجاد کنم. اما اگه میخوایم برگردیم، لازم همین رو بگیریم بکشیم جایی که دقیقاً به موازات خط لولمون در میاد رهاش کنیم، دوباره اد البو برامون ظاهر میشه چون البوش از بین رفته و به این ترتیب دوباره میتونیم حرکت رو انجام بدیم. این هم برگردوندنش بود. خب در مورد انواع خطاها میخوایم با هم صحبت کنیم تو نرم افزار. یکی از خطاهایی که وجود داره اینه که من رو انتخاب میکنم و اینو پاکی کنم، میخوام پاکش کنم، دکمه دیلیت رو میزنم، به من یک وارنینگ میده. یه مدل خطا داریم، یه وارنینگی که به شما کنسل یا اوکی میده. میگه اگه شما بخواید اینو پاک کنی 4 تا المان
دو تا ویو حذف میشن، یعنی ویو های دوت که داری حالا توی فلور پلنت میتونه باشه یا توی صفحه کاد سیلینگ باشه حذف میشه. میگه ویو فلور پلن لول 2 will be deleted، ویو سیلینگ پلن لول 2 will be deleted و 4 تا المان هم از کار ما حذف میشه. اگه من اوکی رو بزنم لول 2 من حذف شده از همه جا، اما اگه موقع پاک کردن این من کنسل رو بزنم هیچ اتفاقی نمیفته و برمیگرده به صفحه کاری. خب اما پیش میاد یه خطای دیگه داریم. من یک دیواری رو مثلا ترسیم میکنم، درسته؟ بعد دیواری رو از این ور ترسیم کنم، این دوتا با هم تداخله، یه وارنینگ میاد به شما نشون میده، هیچ اوکی و کنسلی هم نداره، میگه هایلایت کرده دوتا دیواری که با هم اوورلپ شدن، میگه این دوتا رو اوورلپ کردی، این اشتباه دوتا دیوار خب رو هم نمیافتن که، برو و این خطات رو مثلا برطرف کن. به مثلا که کلیک کنید اون خطا خوش یعنی پاک میشه و شما دیگه اون پیغام رو نمیبینید. اما یه حالتی هست، من دیوار کشیدم میام توی مثلا نمای شمالیم قرار میگیرم، انتخابش میکنم، این خط دیوار رو میام پاک کنم به این شکل. اینجا کلیک که میکنم که این تایید بشه، این خطا دیگه میگه آقا این خطاییه که واقعا خطای کاملا درستیه و میگه آقا اون لاین نباید حذف بشه، این دیوار شما حالت یه لوپ بسته بودن در میاد، شما اجازه نده اون لاین رو حذف کنی، یا بعد دیگه اینو در نظر نگیر کویت اسکچینگ کن، یا بعد دیگه ادامه میدم که اینو اصلا کویت کنیم و یس رو میزنیم و بر میگرده دیوارمون به همون شکلی که میخواستیم. این سه نوع خطا توی رویت وجود داره که اینو بهتون توضیح دادم. خب در مورد حذف کدای ارتفاعی، شما فرض کنید من الان یه لول 1 دارم یه لول 2 دارم، درسته؟ یه لول 3 و الی آخر. اینجا لول 9 رو من پاک میکنم، خب پیغام میدم که توضیحشو میدونید، اوکی میکنم. اگر من بیام حالا بخوام یک لولی رو ترسیم بکنم، حالا مثلا با دستور پیک لاین توی مثلا 3.2 میزنه 8-10، رویت عددی رو که یک بار شمرده رو حتی اگه پاکش کنی تو ذهنش در نظر میگیره. شما اگه بری بعدی بزنی میزنه 11 دیگه، 9 برای شما از جا یعنی از قلم افتاد. حالا شما میای اینجا برای اینکه این قضیه رو درستش کنی، قبل از اینکه بری لول بعدی تو تعریف کنی این لول رو میکنی 9، میگه یه سری ویو وابسته به اینه، یعنی اینجا که لول 10 دارین میخوای اینا هم 9 بشه یا نه؟ من میگم یس، اینا هم تبدیل به 9 شد. حالا اگه بیام اینجا دیگه بخوام یه دونه لول رو ترسیم کنم با پیک لاین، حالا اندازم بهش بدیم، ببینید بعدی شد لول 10، یعنی که شماره رو دقیقا دیگه داره با همون شماره که ما میخوایم ادامه میده. خب که از نکات دیگه که یک سری کد ارتفاعی مثلا ما داریم. شما فرض کنید که من الان فایل جدید باز کنم برای این توضیح بهتر، بخوایم پاک کنیم. و فایل قبلی من ببندم. خب
اینجا در حقیقت اتفاقی که افتاده اینه که من 2 تا لول دارم. مثلا فرض کنید لول های من از این به بعد 3 متر و 20 متر و 20 متر و 20 داره تکرار میشه و مثلا من 10 تا لول 3 متر و 20 دارم. آیا باید دونه دونه با پیک لاین بکشم؟ نه، میتونم بیام انتخاب کنم، یکی از لولامو اری رو بزنم، لول انتخاب شه، حرکت کنم رو به بالا، اینجا عدد 3200 چون رو میلیمترم رو تایپ کنم، اینتر رو بزنم، تعداد بدم مثلا 10 تا لول. برید 10 لول برای من ایجاد کرد که این لول ها همه با هم 3 متر و 20 فاصله دارن. پس این یکی از روش هاییه برای ترسیم چندین لول با هم. خب اینها وقتی شما با موو، با کپی، با اری یک سری لول رو ایجاد میکنید دیگه رنگ سیمبولشون مشکی میشه، آبیه نیست. اینا معنی اینه که اینها حتی اینجا برهاش هیچ ویو ایجاد نشده. اینا در حقیقت برای ما الان حکم یک تراز ارتفاعی رو دارن، نه یک لول رو. ما به اینها میگیم نان استوری لول، NON استوری لول، و به اون لول های دیگه که خب پس استوری لول. اما چطوری میتونیم نان استوری لول ها رو به لول تبدیل کنیم؟ خب شما با توضیح استوری لول و نان استوری لول آشنا شدین. بریم ببینیم که چطوری باید تبدیلشون کنیم. خب من میام توی این قسمت ویو قرار میگیرم، پنجره ویو. توی ویو یه قسمت داره نام پلان ویو، میگه شما میخوای فلور پلان یا مثلا استراکچرال پلان یا مثلا سیلینگ پلان، سقف کاذب باشه یا سازه باشه، یا حالا مواردی که وجود داره رو میخوای برای چه موردی یه پلان ویو ایجاد کنی. میگم برای فلور پلان ها. برید دقیقاً خطای ترازهای ارتفاعی که استوری لول نیستن رو از 3 تا 11 رو تشخیص داد. خب من خیلی راحت میتونم شیفت و نگردم این انتهایی رو همه اینا انتخاب شه. میگه اینا میخوای فلور پلانه، میگیم بله، اوکی میکنم. اوکی که کنم اینا هم آبی رنگیشن، هم تو قسمت فلور پلان من اون لول ها، استوری لول ها اضافه میشن. یا اینکه میام توی ویو، پلان ویو، میخوام به مثلا سقف کاذبام اضافهش کنم، سیلینگ پلان رو میزنم، 3 تا 11 انتخاب، اوکی. ببینید به سیلینگ پلان هم سقف کاذب هم اضافه شد. پس به این ترتیب ما میتونیم یه نان استوری لول رو به استوری لول تبدیل کنیم. خب بریم در ادامه. یه حالت دیگه دارم، مثلا میخوام یه لول ترسیم کنم. یه قسمتی داره پلان ویو تایپ. این چیه؟ این میاد شما میگه که وقتی شما داری یه لول ترسیم میکنی، من هم برای سیلینگ پلانش ایجاد میکنم، هم فلور پلان هم استراکچرال پلانش ایجاد میکنم. دقت کن. اگر من تو ترسیم لولم، من اوکی میکنم بار اینجا ببینیم مثلا از اینجا و اینجا من کلیک کنم، لول 12 و همه اینا حتی به استراکچرال پلان هم اضافه شد. درسته؟ حالا هر کدوم نخوام اضافه بشه، خیلی راحت موقع ترسیم لول میام اینجا که مثلا من اینو نمیخوام، اینم نمیخوام، مثلا فقط سیلینگ پلان میخوام. اگه اینم ورش دارم، یعنی اصلا هیچ کدوم از این 3 تا رو ما نداشته باشیم، اتفاقی که میفته یعنی من این تیکو برمیدارم. در حقیقت اینجا که من ترسیم میکنم خودش یه نان استوری لول میشه، دیگه استوری لول نیست، چون تو هیچ کدوم از پلان ویو های ما وجود نداره. چی کار کنم بشه استوری لول؟ خب خیلی راحت بود دیگه. یه ویو
پلن ویو، حالا میخوام مثلا تو فلور پلنم باشه، میگه این لول 13 رو فقط داره که نان استوری، میگم اوکی. ببین اومد توی استوری لول های من قرار گرفت. دوباره میتونم پلن ویو رو بزنم بگم نه میخوام تو سیلینگ پلن هم باشه، اومد اینجا توی سیلینگ پلن ها قرار. میخوام تو استراکچر پلن هم باشه، خیلی راحت دوباره پلن ویو، استراکچر پلن، لول 13. پس این ترتیب فرق لول، نان استوری لول ها، انواع خطاها در نرم افزار و اد البو دادن به تراس ها، جابجایی تراس ها، قفل کردنشون نسبت هم یا قفل نبودن نسبت هم آشنا شدی. اینکه چطوری یک تراز فقط به صورت 2 بعدی جابجا کنید، تو 3 بعدی تو تمام بعدها جابجا نشه آشنا شدید. امیدوارم که از این جلسه استفاده کافی رو برده باشید. فقط خواهشمندم ازتون که اگر ما رو در یوتیوب تماشا میکنید ویدیوهای ما رو سابسکرایب بفرمایید، لایک کنید تا ما رو در ادامه این راه یاری بفرمایید و اگر هم از آپارات ویدیوهای ما رو تماشا میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید، ما رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. خیلی ممنون از وقتی که گذاشتید. خدا نگهدار.